حسنی ما یه بره داشت. بره‌اش خیلی دوست می داشت. بره چاق توپلی، زبر و زرنگ و توپلی، دست کوچولو، پا کوچولو، پشم تنش کرک هلو، خودش سفید، سمش سیاه، سر و کاکلش رنگ حنا. بچه های این ورده، اون ورده، پایین ده، بالای ده، همگی باهاش دوست بودن. صبح که میشد از خونه در می اومدن، دور و برش جمع می شدن. حسنی ما سینه‌اش جلو، سرش بالا، قدم میزد تو کوچه ها، نگاه میکرد به بچه ها. یه روز بهار باباش اومد تو بیشه‌زار، داد زد: آهای حسن، کجایی بابا؟ براتو بیار، خودت هم بیار. قیچی تیز پشم سفید بره رو گرفت، پشماشو چید. بره چاق توپلی، زبر و زرنگ و توپلی شد جوجه پرکنده، همگی زدن به خنده. پیشیه میگو: تو بره یا بچه موش؟ لخرا نرو، یه چیزی بپوش. حسنی ما شونش بالا، سرش پایین، قدم میزد تو کوچه ها، نگاه میکرد روی زمین. ننه حسن دوون دوون از خونه‌شون اومد بیرون، پشما رو بسته بسته کرد، سفید و گلی دو دسته کرد، ریسید و تابید و کلاف کرد، شست و تمیز و صاف کرد، منظم و مرتب پیچید توی چادر شب. یه جفت میل و یه مش کلاف، حالا نباف و کی بباف. ننه حسن سر تا سر تابستون نشسته بود تو ایوون، بی گفتگو بی های و هوی برای حسن لباس می‌بافت. فصل زمستون که رسید، بارون اومد، برف بارید، حسنی ما لباسو پوشید، خرامون و خرامون اومد میون میدون. پیشیه میگو: لباس حسن قشنگه، مثل پشت پلنگه. بابایی میگو: اما حسن لباس به تن، خنده به لب، شونه‌شو داده بود عقب، میون برف و بارون